آقا سلام، شهریارم با یه ویدیو دیگه از چنل فیکس مهم 2 خیلی خوش اومدید. امروز میخوام بهتون نشون بدم این ویندو یونیت که معمولا تو موتلا و هتل‌ها میبینینشون چرا گرمایشش کار نمیکنه و چجوری این المنتش رو عوض کنیم. بریم با هم شروع کنیم. خب این کولری که میبینین هم کولره هم گرمایش داره و برند جنرال الکتریک بهش میگم پیتک. من این کاوراشو وا کردم، چند تا پیچ بود باز کردم. اگه میخوام بدونید چجوری این کار کردم، آخر ویدیو من همه اینا رو دوباره تو هم میکنم و بعد اینکه المنتش عوض کردم میتونید اونجا ببینید چجوری تو هم میشه که همونطوری هم باز میشه. برای اینکه به المنت برسیم باید یه سری پیچا رو وا کنیم. من اینجا با دست نشون میدم. این پیچا رو وقتی که واز میکنیم موتور فن آزاد میشه، اون قسمت المنت آزاد میشه و من مرحله به مرحله نشون میدم، خیالتون راحت چجوری انجام بدین. همینطور این سمتش هم یه سری پیچ هستش که اونا رو هم باید باز کنیم. برای رسیدن به المنت ما حتما به اون پروانه فن رو اول در بیاریم تا درست زیر اونه. یه سری پیچام هست الان نشوندم، اینا رو که باز کنید اساسی دارید به تمام سیم هایی که اون پشت هستش. برای اینکه موتور فن رو از خود پروانه فن جدا کنیم، این قسمت خیلی سخته، نمیدونم میتونیم ببینید یه پیچ آلن رنچه، اینو باید بازش کنیم. حالا اینجاست، من الان با انگشت نشون دادم یه دونه آلن رنچه، باید اینو بازش کنید تا بتونیم این موتور رو جدا کنیم از قسمت پروانه. بعد از اون پروانه رو در میاریم و به موتور میرسیم. بریم یه آهنگ گوش بدیم با هم. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. I'm
المنت رو در آوردیم. همونطور که دیدین این سیماشو خیلی سخت بود باز کنیم و از اون سوراخ رد کنیم. من اون سیماشو رد کردیم و در اومد. این المنت نوعی که سفارش دادیم 3 ماه طول کشید تا بیاد. میبینین 3 تا از این چیزا داره، اینجا 2 تا داره. خب بعد این 3 تا و 2 تا فرق نمیکنه، بهش میگن TCO. خب نوع قدیمش 2 تا داشت، نوع جدیدش 3 تا داره، ولی کارش یکی است. سیمی که باید وصل کنین یکیه، نگران نباشین اگه قرار بود این کارو بکنیم. این تیکه پلاستیکی رو میبینین، اینو باید وصل کنیم به اون یکی. پس بعد اینو باز کنم، از اینجا پیچاشو باز میکنم و میذارم روی یکی. خب من اون سیمای المنت رو میبینی، اونو دوباره از تو این سوراخه رد کردم و وصل کردم. یه دونه بزرگ داشت، یه دونه قهوه‌ای داشت، یه دونه سبز. اینا رو وصل کردم و الان اینا میبندم، تموم میشه میره. پیچاش اینا، یکی پیچ اینجاست و یکی هم پیچ این سمت راست بود. این قسمت رو دیگه بقیه‌شو همینجوری واسهتون اسمبل میکنم، تو هم میکنم. میتونید نگاه کنین چجوری تو همش میکنم.
خب حتما ویدیو ما رو لایک کنیم برای یوتیوب الگوریتم. من خیلی وقت زیادی میذارم ویدیو رو درست میکنم، تنها چیزی که از شما میخوام یه دونه لایک کنین، مجانی هم هست به خدا. ممنون میشم این کارو بکنید. چنل ما رو هم سابسکرایب کنید، لایک کنید، برای دوستاتون شیر کنید تا همگی دسترسی داشته باشن به این ویدیو. من ویدیو برای هوم رنوویشن، ریمادلینگ خونه، تعمیرات، هر چیزی که شما احتیاج دارید تو خونه‌تون بدونین کار فنی، من تو این چنل درست میکنم. چنل انگلیسی منم تو قسمت توضیحات میذارم، میتونید اونم فالو کنید. ویدیو خیلی سریعتر اونجا به زبان انگلیسی هست. ممنون از ساپورتتون، ممنون که تماشا کردین. تا ویدیو بعدی، بدرود.